11 شب تا 12 شب بعد خوشه که مثال شادی عوض هم میکنه.
چیزی که داریم چی میگه خود از کاره میگه میخوری بیا برشقانه 1 کیلو زرداد و 50 تومن. یادا یک کیلوش 50 تومن که بریم دیگه بزنش عقب اینا هم یک کاسه فلان تومن اینا کاسه ایشن اینا هم یک کاسه چرا؟ نه بچم بزرگتر بود لزومی نداشته قانونی نیست